دو تا هندزفری ارزون از برند شیائومی، یکیش حدود 700,000 تومان، اون یکی حدوداً 1,300,000. اسم اولی ردمی باز 4 لایته و اسم دومی ردمی باز 4. این دو تا هندزفری دیگه جزو زیر مجموعه شیائومی نیستن، بلکه لوگوی میرو خود جعبه‌شون هست. کیس ردمی باز 4 لایت خیلی کیس جذاب و دوست داشتنی، کوچیک، سبک، جمع و جوره و خیلی هم شیک باز میشه. از این قسمت وقتی هندزفری‌ها رو برمی‌داریم می‌بینیم که خبری از سری سیلیکونی نیست و از ایناست که خیلی پت و پهن و یوغره به سبک قدیمی‌ها. تو گوش من خیلی خوب وای نمیسته، انگار از گوش من فاصله داره و وقتی شروع به پخش کردن موزیک میکنه فاصله باعث میشه صدا کم به نظرم برسه. اگه بخوام فیت قرار بگیره باید با دست کمی فشار بدم تا هم صدا بیشتر باشه هم محکم‌تر باشه. البته یه چیز منحصر به فرده و ممکنه روی گوش شما خوب قرار بگیره. هندزفری خیلی شبیه ایرپاد طراحی شده و یه استیک هم اینجا داره، اما ردمی باز 4 کلا طراحی خود هندزفری و کیسش متفاوته. اول از همه کیس یکم حالت تخم مرغیه، در از این قسمت بالا فقط باز میشه. رو کیس یه دکمه برای ریست کردن و حالت پیرینگ هم داریم که خیلی به کار میاد و بعد که رو ردمی باز 4 لایت این دکمه وجود نداره. بعد خود هندزفری‌ها رو که نگاه میکنیم میبینیم کلا یه فضای طراحی دیگه دارن، خبری از استیک یا دوم توشون نیست، یه سالی سیلیکونی دارن و خیلی کوچیک و جمع و جورن. وقتی رو گوشتون میذارید، حداقل رو گوش من که کیپتر و محکم‌تر قرار گرفته و راحت‌تر باش. توی هیچ کدوم از کیس‌ها خبری از نمایشگر میزان شارژ نیست. هر دو تک چراغن، یه دونه چراغ داره که فقط رنگ سفید داره و حتی با تغییر رنگ هم نمیتونه نشون بده که چقدر شارژ برای کیس مونده. هر دو تا هندزفری به صورت لمسی قرار کنترل بشه، اما کنترل کردنشون یک کمی سخته به خاطر اینکه بعضی وقتا خیلی خوب تشخیص نمیدن که شما لمسشون کردید. نکته مهم و حائز اهمیت توی طراحی سبک بودن ردمی باز 4 لایت که به نظر من کیس رو خیلی جذاب کرده. کلا با هندزفری‌ها مجموعه 35 گرم وزنش، شکل و اندازه مناسبی داره و واقعا کوچیکه. حالا ردمی باز 4 یک کمی بزرگتره و یک کمی سنگین‌تره و شاید به نظرم خیلی راحتی استفاده این کیس کوچیک و جمع و جور رو نداشته باشه. از نظر باتری همونطوری که انتظار داریم هندزفری گرونتر کمی قوی‌تره. با 5 دقیقه شارژ کردن میتونه به اندازه 1 ساعت بهتون پلی تایم بده و این فست شارژ بودن رو باتری نشون میده، اما باز 4 لایت این قابلیت رو نداره. تو نگهداری شارژ هم کمی قوی تره. مجموعاً با کیس میتونید 30 ساعت از باز 4 خالی استفاده کنید، اما باز 4 لایت مجموعاً 20 ساعت قابل استفاده است. باز 4 کلی آپشن ویژگی هم داره که تو قیمت 1,300,000 تقریبا بدون رقیبه. 3 تا لول مختلف نویز کنسلینگ، 2 تا لول ترانسپارنسی و کلی قابلیت دیگه مثل داشتن بلوتوث 5.2، آپشن لو لیتنسی مود برای حالت گیمینگ و ویژگی‌های دیگه. اما این ویژگی‌ها رو ما نتونستیم تست کنیم. چرا؟ به خاطر اینکه نمیتونیم به اپلیکیشن وصل شیم. باور کردنی نیست که چند ساعت درگیر بودیم تا این گوشی‌ها رو به اپلیکیشن وصل کنیم و نشد. البته یه سرچی هم تو اینترنت و فاز یوتیوب کردیم و دیدیم که بعضی تونستن وصل کنن و بعد از اینکه وصل شده کلی قابلیت هم اونجا در دسترسشون میتونن توضیح بدن راجبش. اما وقتی وصل میشه من دیگه راجب این ویژگی‌ها حرفی ندارم بزنم. بهتره شیائومی اول یه اپلیکیشن درست حسابی طراحی بکنه، اتصال هندزفری و اپلیکیشن هم تو گوشی خیلی ساده‌تر از این حالت مزخرف اذیت کننده باشه، بعدش ما بریم اون ویژگی‌هایی که توی اپلیکیشن وجود داره رو بررسی کنیم. حالا از خود هندزفری هم قابلیت اینکه لول‌های مختلف نویز کنسلینگ یا ترانسپرنسی رو انتخاب بکنی به واسطه لمسش وجود نداره، فقط میتونی خاموش و روشن بکنی ویژگی‌ها رو. پس بیاید همه مشخصات و ویژگی‌هایی که تیتروار راجع به این دو تا هندزفری شیائومی اومده ذکر کرده رو بذاریم کنار و اون چیزی که میشه تست کرد و راجع بهش صحبت کنیم. از کیفیت صدا شروع می‌کنیم. ردمی باز 4 لایت صدای متوسط و مناسبی داره، خیلی ضعیف و اذیت کننده نیست، اصلا هم از اون با کیفیت نیست و جوری نیست که چنگی به دل بزنه و بگی چه صدای خفنی داره تو این رنج قیمت. البته یادمون نره که راجع به یه هندزفری 700 تومانی داریم صحبت میکنیم، انتظارمون هم باید تو همین لول باشه. تو بخش کیفیت مکالمه هم به نظرم به خاطر وجود استیک تونسته که یک کمی کارو در بیاره. نه خیلی با کیفیت و خفنه که بگی عجب صدای خوبی، نه از اون خیلی ضعیف و بی کیفیته که بگی کلا به درد نمیخوره. باز تونسته یه صدای 40-50% متوسط رو داشته باشه و از این نظر بازم میتونه نمره مناسبی بگیره. اما چشتون روز بعد نبینه از وقتی که باز 4 رو میذارید و موزیک بیستار میخواید پلی کنید.
بیسش یه جوری اذیتتون میکنه که احساس میکنید درایوراش پاره شد و احتمالاً برگردید اون مغازه‌ای که خریدید و بخواید اینو عوض کنید، اما درایور پاره نشده. قدرت پخش صدا بیسش افتضاحه. کلا درایورهای ضعیفی داره که کیفیت صدای خوبی ندارن. حالا اگه موزیک بیس دار نباشه، باز تا یه حدی قابل قبولی و میتونی با کیفیت مناسب تقریبی صدا رو گوش بدی. اما تو مکالمه به خاطر نداشتن اون استیک یا نزدیک نبودن میکروفون دوباره یه نقطه ضعف اساسی داره. احساس میکنی که صدا خیلی دوره و نفر مقابل صداش اصلا با کیفیت نمیاد. یعنی ما که داریم با هندزفری صحبت میکنیم، طرف مقابل همش به ما میگه بلندتر میشه صحبت کنی و ما هر چقدر داد بزنیم بازم جواب نمیده. جالبه که الان خود شیائومی میاد کلی راجع به کیفیت مکالمه و نوع درایور بازده 4 مانور میده و میگه که ما فلان کارو کردیم، اینو انجام دادیم و کیفیت مکالمه عالیه. چیزی که ما تست کردیم اینطوری نبود. حالا بخش دیگه که تست نکردیم و اگه همینطوری بخوایم قضاوت کنیم، پس این هندزفری رو کلا کاش نمیساختی. رسیدیم به جمع‌بندی هیلاتلی، جایی که باید تاکید کنم که با گوشی اندروید و iOS هر چی سعی کردیم این دو تا هندزفری رو به اپلیکیشن متصل کنیم نشد و بسیاری از قابلیت‌ها مخصوصا تو بازده 4 تو اپلیکیشن وجود داره، پس نتونستیم از اونها استفاده کنیم و تجربهشون کنیم و در نهایت اون ویژگی‌ها رو گذاشتیم کنار. اما تو بخشی که میتونستیم تست بکنیم و به خودمون بستگی داشت، دو تا هندزفری رو با هم مقایسه کردیم و بررسی کردیم. تو ذهن همه ما اینطوریه که شیائومی محصولات با کیفیت اما با قیمت مناسب تولید میکنه، اما این دو تا هندزفری مثال نقض بارزی هستند. این محصولات فقط قیمت پایینی دارن و کیفیت مناسبی ندارن. کاش لوگوی شیائومی این گوشه هک نشده بود تا حس و نسبت به برند شیائومی حداقل تغییر نمیکرد. جالبه بین این دوتا به نظرم ردمی باز 4 لایت که ارزان‌تره، کیفیت صدای بهتری داره، هم تو مکالمه هم تو پخش موزیک و منطقی تره و ارزش خرید بهتری داره. اما ردمی باز 4 خالی که کلی ویژگی داره که نمیتونید استفاده کنید، چون شاید بتونی با اپلیکیشن مچ کنی، شاید هم کلا مثل ما نتونی از اپلیکیشن استفاده کنی. کیفیت صداش هم که پایین تره، مکالمه بدتری هم داره. قرار 600 تومن هم اضافه تر پرداخت کنی که اینو بگیری، اصلا ارزش خرید نداره. بیخیالش شید، شاید این گزینه مناسبی باشه. تو کانال یوتیوب اون ویدیو بررسی QCY T13 هم هست که رقیب قوی و مناسبی برای این هندزفریه و حتی به نظر من 2 قدم جلوتر هم هست. حتما اون ویدیو رو ببینید چون به نظرم ارزش خرید اون از بازده 4 لایت هم بیشتر. و آخرین توصیه که قلباً دوست دارم بهتون بکنم که گول بعضی حرفا و تبلیغات رو نخورید، مخصوصا در رابطه با استفاده از هوش مصنوعی که صرفاً یه چیز دهن پر کنه که شرکت‌ها یاد گرفتن ازش استفاده میکنن. حتما ویدیوهای بررسی و تجربه کسی که از اون گجت یا محصول استفاده کرده تنها چیزیه که میتونه واقعی کمکتون کنه. امیدوارم که بعد از دیدن این ویدیو هیلاتلی شده باشید.